ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، با توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. در گفتار پیشین شنونده های ارجمند شاهد آن شدند که میان برادران مادر یک و پدر جدا گاو و تلحند برای تاج و تخت دلسردی افتاد. مادر زار فرزندان دلازار را پند داد که هر دو شاهزاده اید و عیب است که برای تخت و تاج به قصد هم افتاده اید. بزرگان و فرزانگان را خواست تا برادران را در راه عدالت کنند راست، تا تاج ارزنده تری را به سر باشد و کشور امین از خطر. برادر بزرگ گاو و تلحند که از او خردتر بود و تندتر دعوای تخت شاهی میکرد، گفت که تخت اصلا حلال پدر او جمهور بود و اگر هنگام درگذشت او بر کمال می بود، بیچون و چرا گاو شاه کشور می شد. چون گاو خرد بود تا بزرگ شدنش مردم امکش مای را بر سر تخت کشید و به این طریق تلحند وارث تخت گردید. و حالا که گاو مهتر و وارث بیواسطه افسر است، باید تلحند این عادت را رعایت کند و دعوای و دغا را یکسو افکند. تلحند این مصلحت نپذیرفت، با مادر و برادر سخنهای تند گفت، بیخش از جا برخاست و با گاو جنگ خواست. ادامه این ماجرا را امروز خواهیم خواند و از فرجام آن برادر جنگ سخن خواهیم راند. گوینده ها حاجی اسماعیل پیر محمد زاده، نظر یزدانی، صباحت قاسم، عبدالرشید خوجمقلوف و گلرخسار صفی. جنگ گاو و تلحند. چو برزد سر از برج شیر آفتاب، زمین شد به کردار دریای آب. یکی چادر آورد خورشید زرد، بگسترد بر گنبدی لاژورد. برآمد خروشیدنی کرنای، هم آوای کوس از دو پرده سرای. درفش دو شاه نو آمد پدید، سپه میمنه میسره برکشید.
دو شاه سرافراز در قلبگاه، دو دستور فرزانه بر دست شاه. و فرزانه خویش فرموده گو، که گوید به آواز با پیش رو. که بر پای دارید یک سر درفش، کشیده همه تیغهای بنفش. یکی از یلان پیش منهید پای، پیاده نباید که جنبد ز جای. که هر کس که تیزی کند روز جنگ، نباشد خردمند و با رای و سنگ. ببینم که تلحند با این سپاه، چگونه خرامد به آوردگاه. نباشد جز از رای یزدان پاک، ز رخشنده خورشید تا تیره خاک. چنان استم امید از روزگار، مرا روشنایی دهد کردگار. ز پند آزمودیم و چند ز مهر، بگفتیم و تلحن ننمود چهر. مریزید خون از پی خواسته، که یابید خود گنج آراسته. وگر نامدار بود زین سپاه، که اسب افکند تیز بر قلبگاه. چو تلحند را یابدند در نبرد، نباید که بر وی فشانند گرد. نیایش کنان پیش پیل ژیان، بباید شدن تنگ بسته میان. خروش برآمد که فرمان کنیم، ز رای تو آرایش جان کنیم. وزان روی تلحند پیش سپاه، چنین گفت که پاسبانان گاه. گریدون که باشیم پیروزگر، دهد گردش اختر نیک بر. همه تیغها کینه را برکشید، به یزدان پناهید و دشمن کشید. چو یابید گو را نبایدش کشت، نه با او سخن نیز گفتن درشت. بگیریدش از کوهه پیل مست، و پیش من آرید بسته دو دست. همانگه خروشیدنی کرنای، برآمد ز دهلیز پرده سرای. از آواز اسپان و گردی سران، گراییدنی گرزهای گران. همان کوه و دریا پرآواز گشت، تو گفتی سپهر روان بازگشت. ز بس نعره و چاک چاکی تبر، ندانیست کس پای گفتی ز سر. ز رخشنده پیکان و پر عقاب، همه دامن اندر کشید آفتاب. زمین شد به کردار دریای خون، سر و دشت شد زیر سنگ اندرون. چو پیل ژیان شاهزاده دو شاه، براندند هر دو ز قلب سپاه. خروش برآمد ز تلحند و گو، که از باد ژوپین من دور شو. و جنگ برادر مکن دست پیش، نگه دار از آزار من جان خویش. همه این بدان گفت و هم آن بدین، چو دریای خون شد سراسر زمین. یلانی که بودند خنجرگزار، بگشتند پیرامنی کارزار. ز زخم دو شاهان پرخاش جوی، همه خون و مغز اندر آمد به جوی. بدین گونه تا خور ز گنبد بگشت، ز اندازه آویزش اندر گذشت. خروش آمد از دشت و آواز گو، که ای جنگ سازان و گردان نو. هر آن کس که خواهد ز ما زینهار، مدارید از او کینه کارزار. بدان تا برادر بترسد ز جنگ، چو تنها بماند نسازد درنگ. بسی خواستند از یلان زینهار، بسی کشته شد در دمی کارزار. پراکنده گشتند لشکر همه، رمه بی شبان شد شبان بی رمه. چو تلحند بر پیل تنها بماند، گو را به آواز چندی بخواند. که رو ای برادر به ایوان خویش، نگه کن به ایوان و دیوان خویش. نیابی همانا بسی زنده تن،
از این تیغ زن نامدار انجمن. همه خوب کاری ز یزدان شناس، وزو دار تا زنده باشی سپاس. که زنده برفتی تو از دشت جنگ، نه هنگام رای است و روزی درنگ. چو بشنید تلحند آواز اوی، شد از ننگ پیچان و پر آب روی. به مرغ آمد از دشت آوردگاه، فراز آمدندش ز هر سو سپاه. در گنج بگشاد و روزی بداد، سپاهی شد آباد و با کام و شاد. سزاوار خلعت هر آن کس که دید، بیاراست او را چنان چون سزید. به دینار چون لشکر آباد گشت، دلی جنگجو از غم آزاد گشت. پیام فرستاد نزدیک گو، که ای تخت را چون به پالیز خو. به آتش بوی ناگهان سوخته، روان آژده چشمها دوخته. برانی که از من شدی بیگزند، دلت را به زنار افسون مبند. چو بشنید گو آن پیامی درشت، روان را ز مهری برادر بشست. دلش زان سخنها شد اندوهگین، به فرزانه گفت این شگفتی ببین. بدو گفت فرزانه ای شهریار، تویی از پدر تخت را یادگار. ز دانش پژوهان تو داناتری، هم از تاجداران تواناتری. مرا این درست است و گفتم به شاه، ز گردنده خورشید و رخشنده ماه. که آن نامور تا نگردد هلاک، نغلطد شمار اندر این تیره خاک. نیاساید و بر نگردد ز جنگ، تو را چاره در جنگ جستن درنگ. به پاسخ تو او را درشتی مگوی، بپیوند و آزرم او را بجوی. همه کوششی او به کاری بدیست، چی سازی که آن بخششی ایزدیست. گر او جنگ سازد نسازیم جنگ، که او با شتاب است و ما با درنگ. سپهبد فرستاده را پیش خواند، به خوبی سخنها فراوان براند. بدو گفت رو با برادر بگوی، که چند درشتی و تندی مجوی. درشتی نه زیباست از شهریار، پدر نامور بود و تو نامدار. مرا این درست است که از پند من، تو دوری و دوری ز پیوند من. ولیکن مرا زان که هست آرزو، که تو نامور باشی و نیک خو. بگویم همه آن که اندر دل است، سخنها که جانم بدان مایل است. تو را سر بپیچید دستوری بد، از آسانی راه و راهی خرد. مگوی برادر سخن جز بداد، که گیتی سراسر فسون است و باد. سوی آشتی یاز تا هرچی هست، ز گنج و ز مردان خسرو پرست. فرستم یکایک همه پیش تو، ببیند روانی بداندیش تو. که اندر دلی من بجز داد نیست، مبادا کز این جان تو شاد نیست. بر این است رایم که دادم پیام، اگر بشنود مهتری خویش کام. وریدون که رایت جز از جنگ نیست، به خوبی و پیوندت آهنگ نیست. بسازم کنون جنگ را لشکری، که باید سپاهی مرا کشوری. از این مرزی آباد ما بگذریم، سپه را همه پیش دریا بریم. یکی کنده سازیم گردی سپاه،
بر این جنگ جویان ببندیم راه. ز دریا به کنده در آب افگنیم، سری آبها در شتاب افگنیم. بدان تا هر آن کس که بیند شکست، ز کنده نباشد ورا راه جست. ز ما هر که پیروز گردد به جنگ، نریزیم خون اندر آن جای تنگ. سپه را همه دستگیر آوریم، مبادا که شمشیر و تیر آوریم. فرستاده برگشت و آمد چو باد، برو بر سخنهای گو کرد یاد. چو تلحند بشنید پیغام گو، ز لشکر هر آن کس که بود پیش رو. بفرمود تا پیش او خواندند، سزاوارتر جای بنشاندند. همه پاسخ گو به دیشان بگفت، همه رازها برگشاد از نهفت. به لشکر چنین گفت کین جنگ نو، به دریا که اندیشه کرده است گو. چی بینید و این را چی رای آوریم، که اندیشه او به جای آوریم. اگر بود خواهید با من یکی، نپیچد کسی سر ز جنگ اندکی. اگر جنگ جویم چی دریا چو کوه، چو در جنگ لشکر بود هم گروه. اگر یار باشید با من به جنگ، از آواز روبه نترسد پلنگ. هر آن کس که جوید نامی بزرگ، ز گیتی بیابید کامی بزرگ. جهانجوی اگر کشته آید به نام، به از زنده دشمن بدو شادکام. هر آن کس که در جنگ تندی کند، همان از پی سودمندی کند. بیابید از من بسی خواسته، پرستنده و اسب آراسته. ز کشمیر تا پیش دریای چین، به هر شهر ما را کنند آفرین. ببخشم همه شهرها بر سپاه، چو فرمان مرا گردد و تاج و گاه. به پاسخ همه مهتران پیش اوی، یکایک نهادند بر خاک روی. که ما نامجوییم و تو شهریار، ببینی کنون گردش روزگار. بار دیگر رزم کردن گو و تلحند و مردن تلحند بر پشت پیل. ز درگاه تلحند بر شد خروش، ز لشکر همه کشور آمد به جوش. سپه را همه سوی دریا کشید، و آن سو سپاهی گو آمد پدید. برابر فرو آمدن آن دو شاه، که بودند یک با دیگر کینه خواه. بگیرد اندرون کنده ساختند، چو شد ژرف آب اندر انداختند. دو لشکر برابر کشیدند صف، سواران همه بر لب آورده کف. بیاراسته میسره میمنه، کشیدند نزدیک دریا بنه. دو شاهی گرانمایه پر درد و کین، نهادند بر پشت پیلان دو زین. و قلب اندرون ساخته جای خویش، شده هر یکی لشکر آرای خویش. زمین خار شد آسمان شد بنفش،
ز بس نیزه و پرنیایی درفش. هوا شد ز گرد سپاه آبنوس، ز نالیدن بوق و آوای کوس. تو گفتی که دریا بجوشد همه، نهنگ اندرو خون خروشد همه. ز زخمی تبرزین و کوپال و تیغ، ز دریا برآمد یکی سرخ میغ. چو در پیش خورشید دامن کشید، چنان شد که کس نیز کس را ندید. تو گفتی هوا تیغ بارد همی، به خاک اندرون لاله کارد همی. ز افکنده گیتی بر آن گونه گشت، که کرگس نیارست بر سر گذشت. همه دشت مغز و جگر بود و دل، همه نعل اسپان ز خون پر ز گل. گروه بکنده درون پر ز خون، دگر سر بریده فکنده نگون. ز دریا همی خواست از باد موج، سپاه اندر آمد همی فوج فوج. نگه کرد تلهند از پشت پیل، زمین دید بر سان دریای نیل. همان باد بر سوی تلهند گشت، با آب و بنان آرزومند گشت. ز باد و ز خورشید و شمشیر تیز، نه آرام دید و نه راهی گریز. بران زین زرین بخفت و بمرد، همه کشوری هند گو را سپرد. به بیشی نهاده است مردم دو چشم، ز کمی بود دل پر از درد و خشم. نه آن ماند ای پیر دانا نه این، ز گیتی همه شادمانی گزین. اگر چند بفزاید از رنج گنج، همه گنج گیتی نیرزد برنج. ز قلب سپه چون نگه کرد گو، ندید آن درفشی سپهدار نو. سوار فرستاد تا پشت پیل، بجوید بگردد همی میل میل. ببیند که آن لعل رخشان درفش، کز آن بود روی سواران بنفش. کجا شد که او نیست جویا نبرد، مگر چشم من تیره تر کرد گرد. سوار آمد و سر به سر بنگرید، درفشی سری نامداران ندید. همه قلبگه دید پر گفت و گوی، سواران لشکر همه شاه جوی. فرستاده برگشت و آمد چو گرد، سخنها همه پیش گو یاد کرد. سپهبد فرود آمد از پشت پیل، پیاده همی رفت گریان 2 میل. برادر چو تلهند را مرده یافت، رخی لشکر از گرد پژمرده یافت. سراپای او یک به یک بنگرید، به جای برو پوست خسته ندید. خروشان همه گوشت خود را بکند، نشست از برش سوگوار و نژند. همه گفت زار ای نبرده جوان، برفتی پر از درد و خسته روان. تو را گردشی اختری بد بکشت، وگرنه نزد باده بر تو درشت. بپیچید از آموزگاران سرت، تو رفتی و مسکین دلی مادرت. به چربی بسی راندم با تو پند، نیامد تو را پند من سودمند. چو فرزانه گو بدانجا رسید، جهانجوی تلهند را مرده دید. خروشان بغلطید در پیش گو، همی گفت زار ای جهاندار نو. وزان پس بیاراست لب را به پند، به گو گفت که شهریاری بلند.
از این زاری و سوگواری چی سود؟ چونین رفت و این بودنی کار بود. سپاس از جهان آفرینت یکیست، که تلخند بر دست تو کشتنیست. همه بودنی گفته بودم به شاه، ز کیوان و بهرام و خورشید و ماه، که چندان بپیچد بر عزم این جوان، که بر خویشتن بر سر آرد زمان. کنون کار تلخند چون باد گشت، به نادانی و تیزی اندر گذشت. سپاه است چندین پر از درد و خشم، سراسر همه بر تو دارند چشم. بیارام و ما را دل آرام ده، خرد را به آرام دل کام ده. که چون پادشاه را ببیند سپاه، پر از درد گریان پیاده براه. بکاهدش نزدی سپاه آبروی، فرومایه گستاخ گردد بدوی. به کرداری جام گلاب است شاه، که از گرد یک باد گردد تباه. ز دانا خردمند بشنید پند، خروش ز لشکر برآمد بلند. که ای نامداران و گردان شاه، مباشید یک تن بدین رزمگاه. که آن لشکر اکنون جدا نیست زین، همه ساختن باید و آفرین. همه پاک در زین هاری منید، و آن پرمنیش یادگاری منید. پس آنگاه دانندگان را بخواند، به مژگان همه خون دل برفشاند. یکی تنگ تابوت کردش ز عاج، ز زر و ز پیروزه و چوب ساج. به دبق و به قیر و به کافور و موشک، سری تنگ تابوت کردند خشک. بپوشید رویش به دیبای سند، شد آن نامور نامبردار هند. و از آن جایگه تیز لشکر براند، و راه و به منزل فراوان نماند. آگاه یافتن مادر تلخند از مرگ پسر و سوگ کردن از بهر او. چو شاهان گزیدند جای نبرد، بشد مادر از خواب و آرام و خورد. همیشه بره دیدبان داشتی، به تلخی همه روز بگذاشتی. چو از راه برخاست گردی سپاه، نگه کرد بینادل از دیدگاه. ز بالا درفشی گو آمد پدید، همه روی کشور سپه گسترید. همه دیدبان بینگرید از 2 میل، که بیند مگر تاج تلخند و پیل. نیامد پدید از میانی سپاه، سواری برافکند از آن دیدگاه. که لشکر گذر کرد از این سوی کوه، گو هر کی بودند با او گروه. نه تلخند پیدا، نه پیل و درفش، نه آن نامدارانی زرین کفش. ز مژگان فرو ریخت خون مادرش،
فراوان به دیوار برزد سرش. وزان پس چو آمد بدو آگهی، که تیره شد آن فری شاهنشهی. جهانجوی تلخند بر زین بمرد، سری گاهی شاهیش گو را سپرد. به ایوان او شد دوان مادرش، به خون اندرون غرق گشته سرش. همه جامه بدرید و رخ را بکند، به ایوان و گنج آتش اندر فکند. همی تاج و تختی بزرگی بسوخت، وزان پس بلند آتش برفروخت. که سوزد تنش را به آیین هند، وزان سوگ پیدا کند دین هند. چو از مادر آگاه آمد به گو، برانگیخت آن باره تیز رو. بیامد ورا تنگ در بر گرفت، پر از خون میژه خواهش اندر گرفت. که ای مادری مهربان گوش دار، که ما بی گناهیم از این کارزار. نه من کشتم او را نه یاران من، نه گرد گمان برد از آن انجمن. که خود پیش او دم توان زد درشت، ورا گردشی اختری بد بکشت. بدو گفت مادر که ای بدکنیش، زی چرخی بلند آیدت سرزنیش. برادر کشی از پی تاج و تخت، نخواند تو را نیک دل نیک بخت. چنین داد پاسخ که ای مهربان، نشاید که بر من شوی بدگمان. بیارام تا من تو را رزمگاه، نمایم همان کاری شاه و سپاه. کی آرست شد پیش آن رزمجوی، کی را بود در سر خود این گفت و گوی. بدادار کو ماه و مهر آفرید، شب و روز و گردان سپهر آفرید. کز این پس نبیند مرا مهر و گاه، نه اسپ و نه گرز و نه تیغ و کلاه. مگر کین سخن آشکارا کنم، زی تندی دلت پرمدارا کنم. که او را به دستی کسی بر زمان، نیامد ببینی بر روشن روان. کی یابد به گیتی رهایی ز مرگ، اگر جان بپوشد به پولاد ترگ. چو این شمع رخشان فرو پژمرد، به مردی کسی یک نفس نشمرد. اگر چون نمایم نگردی تو رام، به داداری دارنده کو راست کام. که سوزم به آتش تنی خویش را، کنم شاد جانی بداندیش را. چو بشنید مادر سخنهای گو، دریغ آمدش برز و بالای گو. که سوزد به آتش دلیر جوان، هنر نابسوده تنش را روان. بدو گفت مادر که بین مای راه، که چون مرد بر پیل تلهند شاه. مگر بر من این آشکارا شود، بر آتش دلم پرمدارا شود. پر از درد شد گو بر ایوان خویش، جهان دیده فرزانه را خواند پیش. بگفت آنچه با مادرش رفته بود، ز مادر چو بر آتش آشفته بود. نشستند هر دو به هم رای زن،
گو مردی فرزانه بی انجمن. بدو گفت فرزانه نیک خو، نگردد به ما راست این آرزو. ز هر جا بخوانیم بر ناو و پیر، کجا نامداری بود تیزویر. ز کشمیر و از دنبر و مرغ و مای، از آن تیزویرانی جویندرای. ز دریا و از کنده و رزمگاه، بگوییم با مردی جوینده راه. بازی شطرنج ساختن از بهر مادر تلهند. سواران به هر سو برافکند گو، به جایی که بود موبد پیش رو. سراسر به درگاه شاه آمدند، بدان نامور بارگاه آمدند. جهاندار بنشست با هندوان، بزرگان دانا و روشن روان. صفت کرد فرزانه آن رزمگاه، که چون رفت پیکار شاه و سپاه. ز دریا و از کنده و آبگیر، یکایک بگفتند با تیزویر. نخفتند از ایشان یکی تیره شب، نه بر یکدیگر برگشادند لب. ز میدان چو برخاست آوای کوس، جهان دیدگان خواستند آبنوس. یکی تخت کردند از آن چار سو، دو مرد گرانمایه و نیک خو. همانند آن کنده و رزمگاه، بروی اندر آورده روی سپاه. بر آن تخت 100 خانه کردن نگار، خرامیدن لشکر و شهریار. پس آنگه 2 لشکر ز ساج و ز عاج، 2 شاه سرافراز با فر و تاج. پیاده پدید اندرون با سوار، 2 صف کرده آرایش کارزار. ز اسپان و پیلان و دستور شاه، مبارز که اسب افکند بر سپاه. همه کرده پیکر بر آیین جنگ، یکی تیز و جنبان یکی با درنگ. بیاراسته شاه قلب سپاه، ز یک دست فرزانه نیک خواه. ابر دست شاه از درویه 2 پیل، ز پیلان شده گیرد همرنگ نیل. 2 اشتر بر پیل کرده به پای، نشانده بر ایشان 2 پاکیزه رای. به پهلوی اشتر 2 اسب و 2 مرد، که پرخاش جویند روزی نبرد. مبارز 2 رخ بر 2 سوی 2 صف، ز خون جگر بر لب آورده کف. پیاده برفتی ز پیش و ز پس، که او بود در جنگ فریاد رس. چو بگذاشتی تا سرآوردگاه، نشستی چو فرزانه بر دست شاه. همان نیز فرزانه 1 خانه بیش، نرفتی به جنگ از بر شاه پیش. 3 خانه برفتی سرافراز پیل، بدیدی همه رزمگاه بر 2 میل. 3 خانه برفتی شتر همچنان، به آوردگه بر دمان و دنان. همان رفتنی اسب 3 خانه بود، برفتن یکی خانه بیگانه بود. نرفتی کسی پیش رخ کینه خواه، همه تاختی او همه رزمگاه. همه راند هر یک به میدان خیش، برفتن نکردی کسی کم و بیش.
چو بردی یکی حمله بر دیگره، نگه داشتی مرورا یاوره. چو خصمش در آزردی او را ز پای، سبک خونی او خواستی رهنمای. اگر خیره گشتی برون آمدی، وگر غرقه گشتی به خون آمدی. بوده رسم آن نامور مهتران، نگه داشتن گشت یک دیگران. چو دیدی کسی شاه را در نبرد، به آواز گفتی که ای شاه برد. شه از خانه خیش برتر شده، همه تا برو جای تنگ آمدی. سبک شاه از راه برخاستی، کزان لشکر او یاوری خواستی. وزان پس ببستند بر شاه را، رخ و اسب و فرزین و پیل و سپاه. نگه کرد گرد اندرون چار سو، سپه دید افکنده چین در برو. ز آب و ز کنده برو بسته راه، چپ و راست پیش و پس اندر سپاه. شد از رنج و از تشنگی شاه مات، چونین یافت از چرخ گردان برات. ز شطرنج تلهند بود آرزوی، گوان شاه آزاده نیک خوی. همی کرد مادر به بازی نگاه، پر از خون دل از درد تلهند شاه. نشسته شب و روز پر درد و خشم، به بازی شطرنج داده دو چشم. همه کام و رایش به شطرنج بود، ز تلهند جانش پر از رنج بود. همیشه همی ریخت خونین سریشک، بدان درد شطرنج بودش پزشک. بدین گونه بود ناچران و چمان، چونین تا برآمد برو بر زمان. همین تخت شطرنج از آن روزگار، بمانده است بر مردمان یادگار. سر آمد کنون بر من این داستان، چو بشنیدم از گفته باستان. شما محفل ادبی را از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی شنیدید. تهیه‌گر خیرالله ابراهیم، منظم آواز معرفت خالق، صدا بردار برنای نظام. شاد و پیروز باشید.